برای شادی بیشتر شما در این قسمت از برنامه دعوت نمودیم از خواننده محبوب خوزستان آقای مجید فرهنگ. آقای مجید فرهنگ تشریف بیارن لطفا. خیلی ممنونم، مرسی، تشکر میکنم. به افتخار سرکار عروس خانم و شادبا دست سیمانه‌ای بزنید شما. مرسی. امروز ما برای اولین بار آهنگ جدیدی اجرا میکنم با نام عروسی که از ساختهای آقای اسدالله باقری و شعری از آقای نصرالله ریاپور. عروسی رو شروع میکنیم. آقا مرتضی برو.